بنام خداوندگار بخشاینده و مهربان، سلام و وقت شما بخیر. هموطنان عزیز و مهربانم، امید دارم خوب و صحتمند و سر حال باشین. خیلی خوشحال هستم که ما مریم زریو با اتفاق همکار خیلی خوبم یلدا جان میرزا در کنار شما عزیزان هستیم. شام شما هم بخیر باشه، امید دارم جور صحتمند و سر حال باشین، به دور از گزند روزگار و غم های دلتان کاملا به دور باشه و لبخند خیلی شیرین و زیبا بر لب هایتان باشه. خیلی خوشحال هستیم که تا یک ساعت آینده مهمان خانه های قشنگ شما عزیزان هستیم. بریم به طرف همکار خیلی خوبم و سلام علیکم بابا. سلام، وقت بخیر یلدا جان عزیز. سلام مریم عزیز، شامت بخیر، چی حال داریم؟ تشکر، سلامت باشی. یکم نزدیک ما هم بیا، از نزدیک ما خودت هم خب. سلام علیک با یک دیگر داشته باشیم، ان شاء الله خوب هستی. بله، چی حال داری؟ که از نزدیک نبینیم یلدا جان، نمیشه. خوب هستی؟ حالت خوب است؟ ان شاء الله که شب را بخیر آغاز کردی. روز چگونه گذشت؟ شکر، روز بخیر گذشت با خودت و بجام از همکاران و فعلا هم در برنامه حضور داریم و خدمت بیننده های عزیز. خودتم یک سلام علیک داشته باش با هموطنان عزیزم و بعدا هم ادامه میدیم. آها، به نام الله پاک و بیامتا، با تقدیم درود و سلام خدمت همه بیننده های خوب شامیک. امیدوار هستم که صحت و سلامت باشین، لباس و عافیت بر تن داشته باشین و طبق معمول بیننده برنامه خودتان برنامه شام یک باشین. بله. ساعت 7 شد، ما با همکار خوب مریم زریاب دوباره برگشتیم با موضوعات و محتویات مختلف و امیدوار هستم که تا ساعت 8 یعنی تا آخرین دقایق برنامه ما را همراهی بکنین و همراه ما همگام و یک جا باشین. بله، خب مریم جان. بله یلدا جان عزیز، بچه خوب است که از پل ارتباطی برنامه هم در آغاز یادآور شیم که تمام هموطنان عزیز ما هم یادداشت بکنه پل ارتباطی را، یکی کدام راه هست یلدا جان برتون میگه. بله دوستان عزیز، شماره تماس واتساپ برنامه ما پل ارتباطی بین ما و شما است. شما هم اگر میخواین شب مهمان شامی یک باشین و در استیج مقبول شامی یک یک شب در کنار ما حضور پیدا بکنین، میتونین به شماره واتساپ برنامه ما که همین حال از زیر اسکرین های تلویزیونتون ظاهر شده پیام بگذارین. همکاران ما حتما و پیام شما پاسخ خود دادن و در یک شب در کنار ما خواهد بودن. بله. مریم جان، یلدا جان، هوا هم بسیار زیاد گرم شده در کابل و چند ولایت دیگر ما و واقعا که کار کردن بسیار زیاد مشکل شده از آن که بیرون هستن. شما هم خسته نباشین، البته زیاد یادآور میشیم که متوجه صحتتون باشین. بله. آب زیادتر بنوشین، از بعض از نوشیدنی های ترکیبی هم استفاده بکنین که شما خدا نخواسته مریض نشین. و جا داره یلدا جان عزیز که تشکر بکنیم از تمام همکاران عزیز ما که بیوقفه کنار ما در این شدت گرمی خیلی زیاد با ما کار میکنن، زحمت میکشن و از طریق همین برنامه همچنان ازشان تشکر میکنیم و خسته نباشید برشان بگیم. دقیقا مریم جان، و امیدوار هستم که یک روز خوب و خوش را سپری کرده باشند. بله مریم جان، و قسمی که خودت هم گفتی خوب است، از نوشیدنی های گازا خیلی استفاده نکنیم، از آب و آب لیمو میتونیم در هوای گرم استفاده بکنیم که بسیار موثر و مفید میتونه تمام شه. دقیقاً، آب سر زیادتر بنوشین و مادران عزیز هم هستن در کنار شما، چه خوب است که برشان بگوین که نوشیدنی های ترکیبی و سرد را برتون آماده بکنن. شما هم اگر مکتب میرین با خود ببرین، اگر محل کار میرین خودتان با خود ببرین و ان شاءالله که روش جان شما باشه. و باز هم تکرار میکنم، هوا خیلی گرم است، متوجه ساعتتان باشین. خب یلدا جان عزیز، در بخش سخن زن چی داریم؟ خب مریم جان، در بخش سخن زن خوشبختانه من مهماندار هستم و میزبان یکی از خانم های تجارت پیشه هستم که امشب در بخش سخن زن با ما حضور پیدا خواهد کردن که خانم شیلا رسولی هستن. بله یلدا جان، ان شاءالله که خودت همراهی میکنیم و همچنین هموطنان عزیزم شما هم میتونین که در بخش سخن زن یلدا جان همراهی بکنین. در بخش های متفاوت از شام یک کنار ما باشین. خب تشکر یلدا جان، سلامت باشی عزیزم، ان شاء الله که خدا هم امرایی می داشته باشین، خسته نباشی، زنده باشی. بسیار تشکر. ما هم تشکر میکنم از شما وطنان عزیز و مهربانم از اینکه تا این لحظات کنار ما هستین. آغاز برنامه هست، در حال حاضر یک بسته تصویری هم همکاران عزیزمان آماده ساخته. البته شدت گرمی هوا بسیار زیاد هست، از این لحاظ ما در اول برنامه هم یادآور شدیم که شما میتونید از بعضی از نوشیدنی های ترکیبی استفاده بکنید که بتونه شما را حمایت بکنه و حداقل کمک بکنه تا اینکه شدت گرمای آفتاب زیادتر به شما تاثیر نداشته باشه. و بسی معلوماتی هم در امین رابطه است، همکاران عزیزم زحمتش کشیدن، چه خوب است که با هم یک جا بریم و این بسی معلوماتی را ببینیم و در ادامه دوباره برمیگردیم. در خدمت شما عزیزان هستیم. نوشابه های ترکیبی، خاکشیر و آب لیمو در کنار هم می توانند یک روش درمانی طبیعی برای کبد چرب به حساب آیند.
این نوشیدنی باعث می شود که التهاب کبد کم شود. همچنین به دلیل داشتن خاصیت آنتی اکسیدانی می تواند چربی اضافه کبد را از بین ببرد. جوش صورت و لکه های پوستی هم می تواند به خاطر مشکلات کبدی ایجاد گردد. خواص لیمو، نعنا، عصاره آرام بخش و ضد استرس. بوی نعنا می تواند به آرامش ذهنی و کاهش استرس کمک نماید. تسهیل هضم و کاهش علائم سوء هاضمه. نعنا می تواند به بهبود فرایند هضم کمک کند و علائم سوء هاضمه مانند سوزش معده و احساس تهوع را کاهش دهد. اثر ضد آلرژی. مصرف نعنا به کنترل علائم آلرژی مانند خارش و التهاب کمک می کند. چای ترکیبی بهار نارنج. چای بهاری که باعث می شود سرحال و شاداب باشید. چای گیاهی ترکیبی بهار نارنج است. این چای از ترکیب دارچین، هل و نارنج تهیه می شود. اگر این چای را در طول دوران قاعدگی خود مصرف کنید، باعث کاهش خونریزی در دوران قاعدگی می شود. دوره ماهانه شما را منظم می کند و درمان کننده اختلال در دوران تخم گذاری است. چای گیاه مخلوط زعفران یکی از انواع چای های گیاهی ترکیبی به حساب می آید که از ترکیب زعفران هل تهیه می شود. این چای دارویی قوی برای درمان افسردگی و استراب است. از طرف دیگر زعفران اشتهاور نیز است. همچنان هل برای دستگاه گوارشی مفید است. در کنار خواص این سه ماده در چای گیاهی ترکیبی زعفران، این مخلوط دارویی تقویت کننده قوی جنسی در مردان به حساب می آید. باسم خوش آمدین هموطنان عزیز و مهربانم، یک سلام مجدد هم تقدیم وید عزیزانی که تازه به جمع پیوستن و شام یک را بر دیدن انتخاب کردن. در بخش سلامت روان مهمان عزیز را در کنار خود دارم، بانو مرسل ابراهیمی که روانشناس هستن و امشب میخواییم در رابطه به تقلید کردن بیشتر صحبت داشته باشیم. البته گاهی اوقات تقلید کردن شخصیت یک شخص ما را میتونه کمک کننده باشه، به خاطر از اینکه ما راه مستقیم زندگی خود را بتونیم پیدا بکنیم و الگو بتانیم بگیریم. اما گاهی اوقات این تقلید کردن میتونه که در زندگی ما فاجعه بار باشه و ما را از اصل مطلب یا همان آرزویمان دیگه آساسا دور بسازه. ولی که راهش چی هستی که ما چگونه از این مسئله خود بیرون بکشیم، امشب کنار ما مرسل جان عزیز هستن و در همین رابطه بیشتر با ایشان میپردازیم. سلام و شب شما بخیر. سلام، خوب هستین؟ سر شما خوب است؟ بسیار تشکر مرسل جان عزیز، خوب هستین؟ ان شاء الله بخیر اومدین. سلامت باشیم. بسیار تشکر. ما هم به نوبه خود سلام های خود نثار تمام بینندگانی که فلحال بیننده هستند، بیننده شام یک هستند و ما را تماشا میکنن، سلام های گرم پر از محبت خود نثارشان میکنم. انشاءالله هر اون جایی که هستن حال دلشان خوب باشه و دور از گزندهای بد روزگار باشن. بسیار تشکر، شما سلامت باشین. من هم بسیار خوشحال هستم که بازم حضور شما را در کنار خود دارم و این که شما ما را همراهی میکنین. بحث بسیار جالب و اساسی هم هست که متاسفانه گاهی اوقات ما روبرو میشیم مرسل جان با چنین افرادی که بیشتر تقلید میکنن و گاهن آنقدر زیبایی نقش خود بازی میکنن که با شخص اولی فرق نمیشه که آیا یه عمو شخص است، چون ما واضحاً متوجه میشیم که تقلیدشان بیش از حد زیاد هست و دارن به نقششون زیادتر فرو میرن. درست؟ بله بله. بیشتر میپردازیم روی همین موضوع، ولی در نخست هم میخوایم یک تعریف از شما داشته باشم در رابطه با تقلیدی که تقلید چی هست. خب قسمی که ما بگویم از نظر روانشناس، تقلید خودش عبارت از رفتار یا عمل کرده است که یک شخص با مشاهده از شخص دیگه را کپی یا رفتار میکنه، دوباره خودش عمل را انجام میده. خب تقلید کردن خودش میگیم که تاریخ دیرینه داره که همچنان از نیوکون ما به ما به ارث گذاشته شده. همچنان خیلی بهش گفته میتونیم که ریشی عمیقی داره تقلید کردن. بله دقیقاً. و اگر در رابطه به این صحبت داشته باشیم، من قبلا گفتم که تقلید کردن میتونه خوب باشه، اما فیصدی یا درصد تقلید کردن چقدر ما را میتونه کمک کننده باشه و از کدام مرحله به بعد برای ما ضرر وارد میکنه؟ خب ما در علم روانشناسی دو نوع تقلید کردن داریم که یکیش ادوانتیج داره، دیگهش دیس ادوانتیج، یعنی هم فایده خود را داره هم ضررهای خود را داره. که امی تقلید کردنی که مثلا میگیم ما برش فایده برای ما میرسونه، یک تعداد از اشخاص هستن که بر خود الگو برداری میکنن، از طریق الگو برداری خود شخصیت میسازن برای خود. از این طریق با اونا
اونو خیلی فایده میرسونه و این شخصا میتونن که بسیار خوب پیشرفت کنند در زندگی خود و هر اون هدفی که دارن به هدف خود برسن و آرزوهای خود را به بسیار راحتی میتونن به دست بیارن. بله بله. اما نظر به پوینت های منفیش که بگویم، خیلی پوینت های منفی داره. مثلا شخص را میتونه دچار افسردگی کنه. بله. شخص میره محفل عروسی میبینه که مثلا شخص مورد نظرش خیلی لباس گران قیمت پوشیده، خانمه من همچین پولی ندارم و مثلا لباس را بخرم، اینجاست که فشار روانی بالای نفر خیلی زیاد میشه و دچار افسردگی میشه. چرا میخواهی تقلید کنی؟ پس چیزی را که خودت داری بالایش اتفاق و راضی باش همیشه. بله از داشته های خودت. بله. اگر میخواهی تقلید کنی، پس از یک شخص برجسته و خیلی قدرتمند تقلید کن که تو رو بتونه به هر اون هدفی که داری برسانه. بله، مون ابراهیمی، میخوایم جرایی این موضوع را بیشتر پیدا بکنیم که چرا مردم جامعه زیادتر دوستدار از این هستن که تقلید بکنن از دیگران. بسیار خوب، من قسمی هم که ذکر کردم قبلا، تقلید کردن بسیار همه فایده های خودش هم داره، بله ضرر های خودش هم داره و این که افراد جامعه چرا میخواین تقلید کنن. بله. اینو در اصل نمیشناسن خود را که کی هستن، چرا زندگی میکنن و چی هدف بر زندگی کردن دارن، بنان میرن تقلید میکنن از دیگران. خب قسمی که خودتونم در اول برنامه گفتین، یک تعداد از اشخاص هستن که خیلی دوست دارن تقلید کنن و همین نقش خود رو بسیار با زیبایش اینو بازی میکنن. احا. و این اشخاص شاید خیلی ناموفق هستن مگر تقلید کردن رو دوست دارن، به نوع نقشه که مثلا تقلید میکنن خیلی خوب بازیش میکنن. از این خاطر یه اشخاص هدفی که دارن پیدا کرده نمیتونن، فکر میکنن تقلید کردن خیلی کار ساده و آسان است، میرن تقلید میکنن. بله، و فکر میکنم که کار اشتباه هست، اما همون رقم که بانو ابراهیمی اشاره کردن مفیدیت خود را هم داره، ولی چه خوب است که ما حد متوسط همه موضوعات را در زندگی خود رعایت بکنیم و نظر به حد تعادل رفتار بکنیم. اگر ما تقلید هم میکنیم، کوشش بکنیم تا جنبه مثبتی که بر ما پوینت های مثبت یا منفعت خوب در داره تعقیبش بکنیم. اگر میبینیم که برای شخصیت ما ضرر وارد میکنه و ما لطمه میزنه، چه خوب است که گریز داشته باشیم از این عادت ها. خب بانو ابراهیمی، بیاین روی اینجا بیشتر تمرکز داشته باشیم که افرادی که زیادتر تقلید میکنن یا همیشه کوشش میکنن که بجای دیگه نفر خود را نمایان بسازن، آیا این افراد بالاخره در زندگیشان خوشحال میباشن و یا خیر؟ خیلی یک پوینت زیبایی رو اشاره کردین. او افرادی که میخوان از دیگران تقلید کنن و خود رو خوشحال بسازن، بین ما میتونیم خوشحالی کاذب بگیم یا خوشی کاذب بگیم، یعنی خوشی موقت هست. بله، موقتی است، خیلی کوتاه مدت است، میتونه به مدت یک هفته خوشحال باشه، ما مدت یک ماه خوشحال باشه یا همچنان یک سال. خب بالاخره خوشحالیشون از بین میره به دلیل از اینکه شخص نقش دیگه شخص دیگه رو بازی کرده و این میتونه که منجر به خیلی از مشکلات روانی شه که بدنای خوشحالی کوتاه مدتش برای ضررهای خیلی زیادی هم به بار میاره. بله، و اینا نمیتونن خوشحال باشن، یعنی مثلا احساس میکنن که خوشحال هستن، شاید خوشحالی رو برشان به بار بیاره مگر نه قدر دائمی خوشحالیشان باشه، خیلی کوتاه مدت میباشه، اما از عمل کردی هم که داشتن یا تقلید کردن دوباره خودشان افسوس میخورن، پشیمون میشن ما چرا این گونه عمل کردی و کاری رو انجام دادیم. بله دقیقاً. بانو مرسل عزیز، زیادتر ما در جامعه امروزی مشاهده میکنیم که اطفال و نوجوانان بیشتر به تقلید کردن میپردازند. بله. علت ها و دلایل اصلیش چی هست؟ خب دو علت داره. علت اولیشی است که مثلا اطفال یا نوجوانان دوست دارن، قسمی که دعوت هم گفتم، اینا خوش دارن که الگو برداری کنن یا شخصیت خود را بسازن. اینا چی میتونن؟ از فامیلشان، از همکارا، دوستایشان یا از معلمشان، یا هم میتونه که از یک بازیگر فیلم باشه. اینا شخصیت چه میخواین که به خود داشته باشن و مثل اونا موفق باشن، یک آینده روشن‌تر بسازن بر خود یا به اهداف خود زودتر برسن. بله. از این خاطر میخواین که نقش اونا را داشته باشن و از اونو تقلید کنن. اما یک پوینت منفی که در قسمت است، دوباره خانواده است که سر خانواده میایم. یک تعداد از خانواده هستن که بیشتر اطفالشون تلاش میکنن که تقلید کنن. خب بله. خصوصا همین طفلکای خورترک، اینا مثلا مادرشون یا پدرشون میگن تو لایق نیستی، دختر کاکایت ببین چقدر لایق هستن، یا همچنان فلان هم سنفی تو بسیار لایق هست، در صف فلان شخص خیلی کاریگر هستن، تو باید مثل ازو باشی. بله. اینجا است که طفل از نوجوان از هر اون قسمی که هستن، اینا خود رو گم میکنن در بین علایقشون، که اینا نمیتونن دوباره علایقی که خودشون چی انگیزی در وجودشون داشتن. بله بله. اینا رو گم میکنن و میرن دنبال تقلید کردن که فکر میکنن خیلی کار جالب یا زیبایی است.
با تقلید کردن خیلی زیبا به نظر میرسن. خب بالاخره سرانجامشون دوباره چیزی میشه که اصلا خودشون نمیخواستن یا آرزوش نداشتن، مثل شخص دیگه رفتار میکنن. پس چه خوب است که شخص مثبت باشیم، شخصی باشیم که متفاوت باشیم در جامعه خود، نه که از دیگران تقلید کنیم و زندگی جالب خود بسازیم. بله دقیقاً، کاملا شما حرفای درست و بجای را با شریک ساختین با ما و تمام هموطنان عزیز ما. ما امید داریم که شما هم در کنار ما تمام بحثایی که بانو ابراهیمی شریک ساختن را یادداشت بکنین و کوشش بکنین در امورات روزانه حتما که شما مراعات بکنین. و اگر اطفال نازنین دارین چه خوب است که از همین لحظه برایشون تلاش بکنین، کوشش بکنین که کاملا تقلید کردن البته نظر به میزانی که گفتیم براتون شما رعایت بکنین و در کنارش هم باشین و خدای نخواسته بالاخره منجر به این نشه که تقلید شخصیتی بیش از حد شه و اونا نتونن تا خود را دیگر بشناسن. خب بانو ابراهیمی چی کار انجام بدیم که ما بجای تقلید کردن کوشش کنیم در زندگی خود که شخصیت ما رو نظر به چیزی که ما خلق شدیم بسازیم و دیگه کاملا از تقلید بیجا و یا جلوگیری بیش از حد از تقلید کردن داشته باشیم؟ خب یک تعداد از اشخاص هستن که به این حالت خود راضی هستن، فکر میکنن تقلید کردن کار خیلی ساده ای است و ما میتونیم به زندگی خود ادامه بدیم. بله. اما روانشناسا میگن شخصی که بیش از حد تقلید میکنه یا خودش وارد امیرشته تقلید کردن شده، دست و شخص زنده نیست و زندگی نمی کنه. در اصل او زندگیه که داره اون را فقط پیش می بره. بله. اگر شخص می خواهی که خودش را پیش رفت بده یا نباید تقلید کنه، پس باید جستجو کنه که در داخلش چی است. بله دقیقا. چی وجود داره، چی انگیزی داره بر زندگی کردن، چی اهدافی داره که می تونه به اونا برسم. اهداف خود رو پیدا کنه. نمیشه که مثلا هر اون دلیلی که دیگرا گفتن یا هر اون چیزی که گفتن اونا رو بگوی شما درست میگن. خب در مثال بگویم که یک شخص هست 40 سال میخواد خدمت کنه با پول خیلی کم ناچیز، اما ترجیح نمیده که 3 سال خودش زحمت بکشه و پای خودش سوار شه. اینه براش میگیم که ترجیح دادن این حالتی که خودش میخواد در حالت خود باشه. یعنی شخص نمیخواد که حالت خود نظر به یک حالت جدیدتر مثلا ابدیتر خود تغییر بده و بخواد که یک حالت جدید در زندگی خود داشته باشه، بخواد که از حالتهای جدید لذت ببره. مگر شخص ترجیح میده که نه خیر، من میخوام در این حالتی که هستم در این حالت باشم. اینجا دوباره بله براش میگیم که نمیتونن این اشخاص پیشرفت کنن. اگر شخصی که واقعا امیدوار زندگی خوب داشته باشن، این اشخاص باید خودشان تلاش کنن، نه ای که بعد تقلید از دیگران پیش برن که مثلا اون شخص لباس خوب پوشید، من باید هم قسم لباس بپوشم. تو لباس رو کنار بگذار، ببین که در ذهن چی از حافظه چی داری، چی استعداد داری، استعدادت پیدا کن، بعد دیگران میان خودت الگو قرار میدن بر خود. دقیقاً، بسیار عالی. و از نظر روانشناسی تقلید کردن به چند نوعه؟ خب از نظر روانشناسی اگر بحثش باز کنیم، تقلید خیلی از انواع مختلف داره که نمیخوایم وارد بحث باشیم. مگر یک تقلیدی که خیلی واقعا عمل میکنه، زود عمل میکنه، برش میرورینگ یا تقلید آینه ای میگن. یعنی نیورون های در ذهن ما هستن که خیلی فعال هستن. مثلا اینو بر عمل کردی که یک شخص در مقابل ما عمل را انجام میده، دفعتا عملش رو میگیرن و دوباره خودشون انجام میدن. مثلا ما میریم پیش یک دوستمو خوبالو هستم، ما خیلی پر انرژی هستیم، در جریان کنم فاجعه میکشن، با وجود که ما خیلی پر انرژی هستیم ما فاجعه میکشیم. چرا؟ تمام اینا باعث همین نیرون هستن که عمل را میگیرن دوباره بالمثلش انجام میتن. و مثلا یک شخص دیگه نشسته حالتش خیلی خراب است، شخص دیگه که در مقابل خود میبینه خیلی فرم زیبای نشسته، دوباره فرم بدن خود بادی خود جور میکنه، میگه من باید مثل زو باشم. این تقصیر خودش نیست، ناخودآگاه خودش قسم خود جور میکنه، چرا که برش دستور میرسه که شخص قسم از طرف عکس العمل قسم نشان داده تو هم بالمثلش انجام بده. بله. فکر میکنین که انسان ها برای تقلید کردن نیازمند هستن و یا خیر؟ خب انسان ها به حد اکثر خود به تقلید کردن نیاز دارن. و از نظر شخصی خود من، شخصی که میخواد واقعا پیشرفت کنه تقلید کنه، مگر خیلی کم.
از اشخاصی که اونا را الگو قرار میده باید از اونا تقلید کنه. مثلا کتابایی را که میخونه از کتاب، از همه شخصی که داخل کتاب است از او تقلید کنه که شخص چقدر یک شخص مفید بود یا چقدر یک شخص عالی بود، ما باید از او تقلید کنم. من باید مثل اینا کتاب بسازم، من باید مثل اینا خاطرات خیلی زیبای داشته باشم، بل. یک شخص خیلی موفق باشم، نه از اونایی که مثلا لباس میپوشن من لباس از او کده خوبتر داشته باشم، نه او که مثلا موتورای خیلی قیمتی داره من باید مثل اونا داشته باشم، نه او که خانواده خیلی خوبتر داره، از چیزای خودت ناراضی باشی من باید مثل اونا داشته باشم، بله، در تقدیرت نیست، پس تلاش که یک راه جدید شو پیدا کنی. یعنی یک راه بالعوض باید ما داشته باشیم در زندگی خود. بس بسیار جالب هست بانو ابراهیمی. گاهی اوقات از اون میگن که خب حالا ما الگو داریم در زندگی خود، اگر ما کارهایش تقلید نکنیم پس چی؟ پس واژه تقلید و الگو را با هم اشتباه میگیرن. میخوام فرقش از شما بدانیم که فرق میان تقلید و الگو در چی هست؟ خب قسمی که گفتیم تقلید کردن عبارت از رفتاری است که یک شخص دیگه با مشاهده شخصی که مقابلش است دوباره او رو تکرار میکنه، خودش انجام میده. اما الگو کس خیلی یک چیز جالبه است. شخصی که میخواد الگو داشته باشه میتونه از کتابا الگو بگیره، یا تو شخصای خیلی بزرگتری هم دیدیم که از کارتونیو میتونن الگو بگیرن، بله، و میتونن از فیلم و این چیزا. خیلی اشخاص متفاوتی داریم در جامعه که از هر چیزی میتونن انگیزه بگیرن و الگوی خود قرار بدن. خب الگو چیزی است که یک شخص واقعا در زندگی خود برش نیاز داره. اگر در زندگی ما الگو وجود نداشته باشه، یعنی که ما کاملا جامد هستیم، هیچ اصلا حرکت محرک هستیم، اصلا حرکت نداریم در زندگی خود و اصلا زندگی رو پیش نمیبریم، خب الگو قسمی است که ما رو وادار میسوزه که زندگی کنیم، زندگی بر ما لذت بخش‌تر شده میره و ما میتونیم زندگی خود رو خیلی خوب، اگر الگوی دقیق داشته باشیم، الگوی واضح داشته باشیم، زندگی رو بسیار میتونیم زیبا سپری کنیم. بسیار تشکر مرسا جان ابراهیمی از حضور شما در برنامه. خواهش میکنم. شکر، سلامت باشید. سلامت برنامه زیبایتان. بسیار ممنون، شما سلامت باشید. ما هم تشکر میکنم از شما و سران عزیز و مهربانم. باید داشته باشین که هیچ وقت با ظاهر دیگران زندگی نکنین، همیشه کوشش کنین به اندوخته های درون خودتان فکر بکنین، چون شخصی که شما هستین، افکاری که شما دارین و ظاهری که شما دارین با هیچ انسانی در روی زمین مشابه نیست. پس شما کاملا خاص پیدا شدین، پس کوشش بکنین از هر آن چیزی که در درون خود داریم زیبا بتونیم که استفاده بکنیم و هیچ وقت کوشش نکنین که تقلید را با الگو اشتباه بگیرین. همیشه الگو در زندگی خود داشته باشین. یک رفت و برگشت خیلی کوتاه می داشته باشین. در ادامه در بخش سخن زن شما عزیزان را همراهی میکنیم. باز هم برگشتیم دوستای عزیز، در ادامه برنامه قرار داریم و در بخش سخن زن. خیلی خوشحال هستم که در این بخش من میزبان شما هستم و خوشبختانه قسمی که در ابتدای برنامه هم گفتم، من میزبان یکی از دختر خانم های فعال و موفق هستم که تجارت پیشه هستن، که خانم شیلا رسولی هستن، که تشریف آوریشن به برنامه خوش آمدید میگم. سلام، شما بخیر شیلا جان. علیکم سلام خانم یلدا عزیز، شما خودتونم بخیر و یک سلام خاص تقدیم بیننده های عزیز که از پرده تلویزیون یک ما رو تماشا میکنن. امید که خوب عالی باشم. سلامت باشی، امیدوار هستم خودت همچنان عالی باشی. چطور بود روز؟ بخیر گذشت؟ بخیر گذشت، روز خوبی بود. شام را با ما چیگونه آغاز کردی؟ با دیدن ما چطور آغاز شد شامت؟ خیلی که با دیدن شما شام همه تو پررنگ، مقبول، زیبا آغاز شد. سلامت باشی، زنده باشی. ما هم خیلی خوشحال هستم که در این شب زیبا خود را کنار خود دارم و خودت چنانچه در ابتدا گفتم تجارت پیشه هستی و کار و کار لباسهای افغانی و همچنان دسکاوی یاره میکنی. خوب است به عنوان مقدمه از خودت یک معرفی کوتاه و مختصر در مورد خودت داشته باشیم، بعدش میریم سراغ گپا و سخنهای دیگه ایم. درست است. خب قسمی که یلدا جان گفتن، من شیدا رسولی هستم و بخش دیزاین دیسکاول ها و همچنان گندای افغانی، شالای عروسی و یخنا را پیش میبرم که ما از مورایی که تهیه میکنیم، البته این مورا اصل میباشن، چون در بازار دو نوع مورا وجود داره که یکیش اصل است و قیمتش بسیار بلند است و یک دیگه شان بدل است، که حالا بیننده ها فکر نکنن که این مورا بدل است. نه خیر، نه، اصل است تمامش. اصلی می باشه که در این دسکابلا استفاده شده و رنگایش هم نمیره.
این قسمی که میبینن هر دیزاینش موجود است و ما طبق خواست مشتری جور میکنیم و این از تار لیلون جور میشه. بسیار خوب. از جمع مسئولتان که یادآور شدیم که دستکاول است و شال و نکا و یخنهای افغانی گفتیم، پرفروشترین مسئولتان کدام مسئولتان است؟ خب زیادتر دستکاول ها را خوش میکنن اما لباس های گنده افغانی. آها. و یعنی پرفروشترین امی دو دانه از دیگه. بله بله. بسیار خوب. دوستای عزیز، شیلای عزیز در برنامه مسئولات خود یک چند نموره هم رای خود آوردن که من دوست دارم بر شما هم نشان بدم، شما هم ببینید و کار بسیار مقبول و عالی. یخن زیبا، وزنش هم زیاد است. خب اینا به خاطر حجاب است، به حجاب استفاده میشه که اینا رو اول جدا خودم امرای موره میبافیم، موره دوز داریم اینا رو میبافه. رنگش هم طبق خواست مشتری است، هر قسمی که خود مشتری بخواید اینا بافته میشه و اون در هر حجابی که خواسته باشند، هر قسم دیزاینی که بخواین ما برشان میدیم. بسیار خوب. و کار از این خیلی دشوار است از نظر من، چون خیلی ظریف کاری است. در چقدر مدت آماده شده؟ خب این بعد زیاد سر زحمت بکشید، چون به گفته خودم ظریف کاری است. مدت 2 الی 3 روز در بر میگیره. آها بسیار خوب. و در مورد این شال مقبول هم کم معلومات بده که شال نکاح است فکر میکنم. بله بله، این شال برای عروس خانم ها است که میتونن ازش استفاده بکنن. و البته شال های نکاح هم گفته میشه که به خاطر شب خینه است استفاده میشه و اینا همش کار دست است. مرایش دانه و دانه همراه دست دوخته شده، دیزاین داده شده و در بخمل می باشه، بخمل ابریشمی اصل البته کار گرفته شده. بسیار خوب. طبق خواست مشتری هر قسم دیزاینی که خواسته باشن، هر قسم رنگی که خودشان فرمایش بدن، بر ما مشکل نیست، ما آماده میکنیم. بسیار خوب است. و خوب است دختر خانم ها و عروس خانم های عزیز هم میتونن از این شال های زیبا استفاده بکنن. و در این فصل گرما فکر کنم از بخمل قدر استفاده نخواهد بکنن، از شال های جولی شاید استفاده بکنن. بله خب میا فقط نمونه هست. اینا به زمستان خوب هستن. به زمستان خوب است. بسیار خوب. و یک یخن بسیار مقبول در افغانی. البته در مورد از یکم کم با جزئیات برو. خب اینا یخن های لباس های گند افغانی است که چون برنامه قدر گنجایش نداشت، نشد که ما مکمل خود لباس و امرای خود بیارم. بنابراین یک نمونه یخنش امرای خود آوردم که این مورا همش امرای دست کار شده دهی و دوخته شده. یعنی همش کار دست است؟ همش کار دست است. در چقدر مدت آماده شده؟ خب اینا زیاد طول میکشه، 4 روز 5 روز طول میکشه که آماده شده. آها. باز در روی لباسی چگونه نصب میشه؟ یعنی بخیه میشه، دوخته میشه؟ خب در روی لباس دوخته میشه. دوخته میشه. آها. قسمت بالاتن لباس دوخته میشه، وقتی که دیگه کارش کم کم میشه بازی رو در لباس دوخته میشه. بسیار خوب. و مهمترین قسمت لباس افغانی هم یخنش است که اگر یخنش مقبول باشه، باز نمای لباس را دیگه هم مقبول و مقبول تر میسازه. خب دستکاول های بسیار مقبول را همچنان شیلا جان در برنامه با خود آورده که کار موره است و بسیار مقبول هست. دوستان شما هم میترین ببین مقبولت است. سیاه و سفید، سبکک است، مثل یخن رنگ نیست، وزن کم است. خب روی جزئیات این دستکاول زیبا برو. خب این دستکاول از دو رنگ تهیه شده، سفید و سیاه مورایش است که هر قسمی که خواسته باشم میتونیم که مثلا به عوض سبر زنجیر هم بدیم، از زنجیر هم استفاده بکنن و رنگایش هم طبق خواست مشتری است. هر قسم رنگی را که خودشان فرمایش بدن. بعضی هستن میگن در دستکاول ما 3 رنگ کار شده یا 4 رنگ کار شده، مشکل نیست. بسیار خوب. در چقدر مدت کار شده ای شیلای عزیز؟ خب از زمانی که ما آغاز کردیم به طور رسمی 4 ماه میگذره. بسیار خوب. و یک کمربند بسیار مقبول زیبا از موره که اینه چقدر مدت آماده شده شیلای عزیز؟ این تقریبا 1 روز مکمل میگیره که به می اختصاص داده شده. بسیار خوب. باز فروشی کمربند ها چطور است؟
بروش اینا خوب است چون اینا به خاطر لباس های محفلی استفاده میشه. آها فقط به خاطر دیزاین است دیگه که یعنی مثلا به خاطر زیبایی استفادهش بکنن. و یک دیسکال دیگه که به شکل گرد هست. خب یکم در مورد از این معلومات بتشی لازم. خب این دیسکال مثلا شکل گرد است و درنگ استفاده شده اون هم زنجیر داره و هم سه داره که میتونن از هر کدامش که خوش داشته باشن استفاده بکنن و اینا دیزاین خرد و کلانش یا تغییر رنگش مربوط به مشتری میشه. اگر بخواهیم خرد جور میکنیم و اگر که بخواهیم کلان کلان جور میشه. بسیار خوب، یعنی به خواست مشتری پیش میرین که سایزش را به دل اونا است. و در چقدر مدت اینا آماده میشن؟ گفتین یکی الی دو روز. بله که مختص به این داده شد زحمت بکشی سرش میشه الی دو روز آماده کرد. خب بس مشخصا قیمت این اسکال مقبول چند است شیلا جان؟ خب قیمت اینا 700 افغانی. 700 افغان چون خیلی ظرافت کاری و حوصله خیلی زیاد میخواید. در این بخش شیلا عزیز کی امروز همکاری میکنه که مطمئنن که تنها آدم نمیتونه پیش بره؟ اگر کسی هست در خانواده همراه همکاری میکنه یا هم کارمند داری چگونه است؟ خب در خانواده مادر جانم هستم بایم که هم همکاری میکنن چون در بخش اونا هم زیاد تجربه دارن. بله. و قبلا هم خودم در دوره مکتب هم که بودم در یک مسیح خیاتی کار میکردم و بعد از این که من وارد پانتون شدم دیگه نتانستم اونجا برم و کاملا به طریق افتاد و کنسل شد. بعد از او باز دیگه کم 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 دیگه جایا که رفتم دیدم کارهای خانما را دیدم مادر جانم رفت دید دمین طول دو سال سه سال باز تصمیم گرفتیم که خودم ها یک کارگاه جور بکنیم و صرفای خود ساچهیم هم از تولیدات ما حمایت بکنیم و دیگر کشورها معرفی شود نام افغانستان ما بلند شود که همچین خانمای قهرمانی داره مبارز که در هر حالت کوشش میکنن که سر پای خود باشن و اسم کشورشان به دنیا برسانن. بله دقیقا همین قسمت است. و بله دوستای عزیز و خوشبختانه در استیدیو مادر جان شیلا جان همچنان حضور دارن و جای خیلی خوشحالی است که مادران عزیز امواره از دختران عزیزشان حمایت میکنن و ما خیلی خوشحال و خرسند هستیم که شما را در کنار خود داریم. و این دسکال زیاد خوشم آمده شیلا جان. قابل تامه نداره چشمایتان مقبول است. اگه ما ایره قرار باشه ازید بخرم به ما تخفیف میدی؟ خب تخفیف دادن در این مورد خب تنها ما تصمیم گرفتن میدارم چون که کسی کیره کار کرده اولش به از من انتقاد میگیره. آها یعنی دیگه تخفیف ندارم. نه خب خیر است باز با ما قیمت اصلیش خواهد گرفتیم. بسیار خوب عزیز بگو شیلای عزیز که در نمایشگاه ها مشتراک میکنی یا خیر؟ خب چون که ما نو شروع کردیم هنوز در نمایشگاه اشتراک نکردیم اما تصمیم داریم که بخیر به نمایشگاه مختلف اشتراک بکنیم. بسیار خوب. آها و استقبال مردم از دیسکاولای مرد مقبول و زیبایی که از موره کاشته خیلی زیاد است و در این روزا ما در دست همه دختر خانم ها تقریبا میبینم. چطور است؟ خریداری میکنن یا خیر؟ خب خریداری نه خوب است اما در جایی که ما زندگی میکنیم یک کمی کم رنگ است. به خاطر که یک جای کاملا دور افتاده از شهر بازار است و اونجا خانمهاش قدر توانایی ندارن. بله. که بتانن بیان این دیسکاولا را بخرن و ما هم بنابر مجبوریت هایی که داریم نمیتونیم قیمتشان از پایین تر بیاریم چون ما کارمند داریم نباید به کارمندهای خودمون رسیدگی بکنیم. امروز ما شاهد هستیم شیلای عزیز که در کناری که کسانی که رو آوردن به دنیای تجارت در کناری که آدرس فیزیکی مشخص دارن فروشات آنلاین همچنان دارن. خود چگونه است؟ آیا سفارشات آنلاین را میپذیری یا خیر؟ خب بله سفارشات آنلاین میپذیریم مشکل نیست در هر کسی که آنلاین سفارش بده ما میپذیریم بدون دیده. و کدام پیچ مشخص یا هم صفحه مشخص دارین که هموطنان عزیز ما که دوست دارن از خودت خریداری بکنن براتون سفارش بدن و یا هم در اگر دارین و کدام نقاط کابل میتونین که امو سفارشات هموطنان عزیز ما را بپذیرین؟ خب ما فعلا در بخش ولایتی شروع نکردیم چون که ما نو سرپخت اصلاحات شدیم و نو کار خود شروع کردیم دیگه در مرکز میتونیم بپذیریم. در مرکز بله. بله. یعنی به همین آیه های کابل میتونین اگر هموطنان عزیز ما سفارش بدن برشان ارسال کرده میتونین؟ بله در کابل مشکل نیست. بله اما در ولایت نمیتونیم.
بسیار خوب است. از چالش ها و مشکلاتت بگو شیلای عزیزی، که زمانی که نو وارد دنیای تجارت شدی مطمئنن که اول که آدم دل نمی کنه، میگین که میگه که ریسک است و امی خطر را در گردن گرفتن نمیتونه، بعد از او که دل میکنه و وارد دنیای تجارت میشه که مطمئنن یک دنیای بسیار پرخم پیچ است، با کدام چالش ها و دقیقا با کدام مشکلات خودت روبرو شدی؟ خب مشکلات متعدد است. اول از خود آدم شروع میشه، از فامیل آدم شروع میشه، کم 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 به بیرون و اجتماع سرایت میکنه این مشکلات. مشکلات خانواده زیاد بود، خیلی کسا میگفتن که نمیتونین از پس از این کار برآمده شما را تیگ به این کار، اما هیچ کدام از حرفای از اونا مانعی پیشرفت ما نشد. چون هر کاری را که بخوای شروع کنی مشکلات هست، پیچ و خم خدا داره و نه بعد انسان جا بزنه. وقتی میخوای یک کار شروع کنی باید همه مشکلاتش پذیرا باشی، همه چیزش بپذیری تا که بتانیم را پیش ببری، و در ضمن باید یک عشق و علاقه به کار خود داشته باشی. زمانی که یک انسان عشق و علاقه به خود نداشته باشه و کار خود نداشته باشه، اون کارش هم بی‌ارزش است. نه تنها در نظر خودش، بلکه در نظر دیگران بی‌ارزش میاد. زمانی که انسان به خودش و کارش ارزش گذاری بکنه، طبعا که دیگران به کار از او ارزش قائل میشن و او را به دیده قدر میبینن. بسیار خوب است شیلای عزیز. اگر حرف گفتنی در اخیر داشته باشی خودت و کم رهای شام یک. تشکر زنده باشین. قدم اول تشکری میکنم از خودتان که من برنامه‌تون زیبایتان دیدین و من را دعوت کردین. و یک گفتنی دیگه به تجاره ما دارم که کوشش کنین که از خانمای افغان، از هموطنایتان حمایت بکنین. ما امروز برای حمایت شما ضرورت داریم که ما پیشرفت بکنیم. و نرین در کشورهای خارجی سرمایه گذاری نکنین، برین در وطن خودتان سرمایه گذاری بکنین. چون ما اینجا تلاش میکنیم، زحمت میکشیم و کسی نیست که ما را حمایت کنه و این واقعا که جگرخون کننده است، بندین کننده است. بیاین حمایت بکنیم، با هم وطن خدا بسازیم. هیچ کس نمیاد بر ما وطن بسازه، این ما هستیم که هم خدا میسازیم هم کشور خدا. تشکر زمین. سلامت باشی، با امید موفقیت های هرچی بیشتر است و یک تجارت بتونی به مو اوجش برسانی. نه تنها در عرصه تجارت بر تو آرزوی موفقیت میکنم، در همه امورات زندگی. خیلی خوشحال شدم که امشب خودت را در کنار خود داشتیم شیلای عزیز. تشکر زنده باشی. من هم خوشحال شدم که امشب پیش خودتان بودم و شما با شما آغاز کنم. سلامت باشی، باز هم تشکر از حضورت. بله بینده های عزیز، این بود بخش سخن زن که من تقدیمتان کردم. امیدوار هستم مورد توجه پسند شما همچنان قرار گرفته باشه، که دختر خانم موفق را کنار خود داشتم. و شما دختر خانم های عزیز هم اگر دوست دارین وارد دنیای تجارت شوین، پس حتما دختر خانم هایی را که با در برنامه در بخش سخن زن کنار خود می داشته باشیم، از اینو انگیزه بگیرین و امور ریسک را به گردن بگیرین و وارد دنیای تجارت شوین. درست است که مشکل است و دشوار است، ولی با سرمایه بسیار کم و ابتدایی می وارد این دنیا شوین و امو کار و بارتان را خیلی برونق و به اوجش برسانین. خب این بود بخش سخن زن که خدمت شما تقدیم کردیم. شما هم اگر دوست دارین یک شب در بخش سخن زن در کنار ما حضور پیدا بکنین، حتما به شماره واتساپ برنامه ما پیام بگذارین و یک شب در کنار ما حضور پیدا بکنین. این بود بخش سخن زن که خدمت شما تقدیم شد. امیدوار هستم که از داشتنی های این بخش همچنان شما مستفید شده باشین. فعلا هم یک وقفی خیلی کوتاه میگیریم، در ادامه برنامه همچنان را دنبال بکنیم. باز هم خیلی خوش آمدین هموطنان عزیز. ادامه برنامه شام یک هست. تشکر میکنم از همکار خیلی خوبم یلدا جان میرزاد که بخش سخن زن را به شما تقدیم کردن. در این لحظات هم بسیار تصویری در رابطه با آشپزی در طبیعت هست. با هم یک جا میریم این بسیار تصویری مشاهده میکنیم، در ادامه دوباره برمیگردیم و شام یک هم ادامه داره. خیلی خوش آمدین و بسیار تصویری هم خیلی جالب و دیدنی بود، آشپزی در طبیعت که واقعا علاقمندهای خیلی خاص خودش را داره. و تشکر از نظرات شما عزیزان که استقبال گرمی داشتین از این بسته های تصویری، و هموطنان عزیزی که باز هم خواستن که ما این بسته ها رو در برنامه داشته باشیم. انشالله که متواتر یک و یک تقدیم حضور شما میسازیم. و همچنان باید یادآور شم عزیزانی که میخواین در برنامه ما مهمان باشن و یا هم نظرات خود با ما شریک بسازن، شما
میتونید که شماره تماسی که روی اسکرین های تلویزیون شما عزیزان نمایش داده میشه یادداشت بکنین و سر بزنین به صفحات فیسبوک و یوتیوب برنامه و تکرار برنامه های ما را همچنان مشاهده بکنین. در حال حاضر هم رسیدیم به آخرین لحظات برنامه. ان شاء الله که شما شب خوب و خوش و عالی داشته باشین تا که ما فردا شب رسات 7 با جمع از همکاران عزیزمون محتویات تازه و مهمانان خیلی عزیز در کنار شما عزیزان حاضر میشیم. شما رو به خداوند یکتا می سپارم. وقت شما خوش، شب شما پر انرژی و آرامش.